این تغییر تعاملی مهندس به وارداتی اما در از بکنه دیگه تغییر تعاملی که آجرا مهندس خودش یه جوری اینا شما حالت آشپزخونه یه شما دارید وای احساس میکنم خدای من احساس میکنم به هم بلیت سفر به تاریخ داده شده. پایان کارش 1310. خدایا خیلی باحاله، اصلا باورم نمیشه اومدم همچه جایی. وای وای آخه خدایا خیلی جالبه. اینم از حیات پشتیشو. وای وای نگاه خدایا وای وای اصلا باورم نمیشه. وای خدای من آخ جانم نگاه سقف. آخ کاش یه گوشی بهتری بود. باید یه بار یه گوشی خوب بخرم فقط به خاطر همین خونه. خدای من وای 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 اینها خدایا چقدر خوشگله. آخ حیف که اینجا رو خراب کردن این دیوارا رو. ای جان وای وای الان سکته میکنم. وای خدایا حالا درست و غلطش رو نمیدونم ولی از یکی پرسیدیم گفتن که 2 مهندس شیرازی اینجا رو خریدن 10 میلیارد سالها پیش و الان ازشون تا 250 میلیارد میخرن و اینا اصلا نمیفروشن. خدای من نگاه اینجا رو وای نگاه خدایا وای اصلا باورم نمیشه. خیلی قشنگ. وای وای خیلی قشنگ خیلی قشنگ. نگاه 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 وای
نگاه سقف، نگاه سقف. وای خدای من، بعد از این همه سال رنگا برجسته است اینا. آخ چقدر خوشگله، چقدر قشنگه. اینجا رو بذار نزدیک بیارم. وای خدا. نگاه دستشوی پرنده است. ها اینجا لونه کردن، فهمیدم چرا اینجوری. آخه سقفه داره نم میزنه، حیفش. خیلی حیفه. اینجام دوباره از این خوشگلا. اینم باز یه گچکاری باشکوه دیگه. اینم حیاط این طرفی. نگاه قفلاش، خدا. اینم باغ بیرونش. وای اینم بالکونش، بالکون خوشگلش. اینم بالکون رؤیایی. من اصلا دلم نمیخواد از اینجا برم بیرون، خیلی حس خوبی دارم. نگاه این دره، خدا این دره رو ببین. وای نگاه دستگیرش، خدایا دستگیرش. وای چوبه، آره چوبه. اینجام گچکاریه. اینجا هم نگاه، اینجا ولی رنگی نیست. وای من عاشق این آینش. آینه خیلی خوشگله. اینجا نوشته چیزه ها، این آیه قرآنیه فکر کنم، خیلی مشخص نیست با گوشی من. پله ها نگاه، پله چجوریه. خدا قدیم خونه می ساختن، اون خونه می سازن. اینجا چه خبر بود؟ رفتم اینجا رو؟ نه اینجا هم اتاقای دیگه هش. این هم گچکاریه. اینا اصلا معلوم نیست، نمیتونم خوب بگیرمش. این هم که سرویس بهداشتیه، نمیدونم جدیده انگار ها، نمیدونم این جدیده قدیمیه، نمیدونم چیه.
سرویس هم نیست، معلوم نمیشه. خدا کاشیای خوشگلش. اینجا بریم. وای خدا، گوشی من داره باتریش تموم میشه، شارژش. نه، یه اتاق خوشگل. این گچبری ندارد، اینطوری فقط یه چیز ساده. اینم کمد دیواریش. خدا، اگه اینا جلوش نبود. آخرین بار یعنی که این کمد باز شده. قد دوست دارم این چیزا رو بدونم، اولین بار و آخرین بارا رو. نم که حیاته با شکوهش. حالا از اون برم میگیرم. صدا رو دارین؟ صدا رو دارین؟ خدا خدا، چقدر تو زیبایی، چقدر تو زیبایی. اینم از نقوش بیرونش. یکی اینه، شیرو اصطلاح شیره داره گاور که پاره میکنه. یکی اینجاست که یدالله فوق ایدیهم و آیه های قرآنی نوشته و یه چیز دیگه هم نوشته. نگاه فکرم مالکش دیگه نمیتونم جلوتر بیارم. مالک نمیدونم چی سب کن ببینیم چیه. ببینیم چیه. این نوشته که 1350 قمری شمسی هم 1310. اینم که اینا یه نقش دیگه است. اینم باز شیر و گاوه. خدا چقدر قشنگه. وای. یه لحظه که وارد اینجا شدم واقعا حس کردم که مثلا مردم وارد یه دنیای گذشتگان شدم. اینجا بریم ببینیم. این به نظر من یه گرمابه چیزی بوده. اینجاش گویا قدیمیه اینجاش، ولی به نظرم گرمابه بوده که اومدن حالا تغییر کاربری بدن بکننش گلخانه. ای چیزی که دیگه انجام نشده. حالا چرا میگم گرمابه بوده؟ این پله های ورودیشو اینجاها که فکر کنم میشستن و
وای جون وای جون خدا نگاه اینجا اینا احتمالا اینجا رو آتیش میکردن دیگه، بعد روش میشستن. باور کنین همون چیز بوده، اینجا حمامشون بوده. الان اینجوریش کردن. وای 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 چقدر تو قشنگی. کی تو رو قشنگت کرده؟ خدا سیر نمیشم از دیدنش. خدای من حوضه رو چقدر خوشگل.